شیرینی گناه رو خوب چشیدیم، اما شیرینی لبخند مهدی رو نچشیدیم. کارم به جایی نرسه که امام زمان بگه خستم کرد خدایا، خستم کرد. یه امام زمان هم خسته میشه، خسته میشه. امام زمان میگه چقدر من ریش بذارم گرو، چقدر ای واسطه گری بود. حالا من امشب شما جوانان میگم تا کی چش چرونی، تا کی قضای نماز صبح، تا کی دلقی، تا کی گناه، تا کی معصیت. چقدر امام زمان هی بگه خدایا این سینه زن مادر منه ببخشش، این سینه زن جد ما حسینه یه فرصت دیگه بده. تا کی؟ وقت تعیین کن. آقا این جوون رو وقت تعیین کن. امشب برو تو حرم امام رضا بگو امام رضا 20 سالمه میخوام تا 25 سالگی گناه بکنم، 25 سالگی بعدش دیگه میخوام آدم خوبی باشم. 5 سال دیگه. مگه میخوای 5 سال دیگه فقط یه تضمین بکن تا 5 سال دیگه زنده باشی. اومدیم و تو اوج گناه رفتی، چیکار میخوای بکنی؟ امام زمان زانوی غم به بغل میگیره، میگه هر کس به طریقی دل ما میشکند، بیگانه جدا دوست جدا میشکند. بیگانه اگر میشکند دردی نیست، از دوست بپرسید که چرا.